خبر تلخ و ناگواری که در مورد مرتضی عقیلی عزیز منتشر شده رو در ادامه خواهیم شنید. مرتضی عقیلی بازیگر خوب کشورمون هست که در سال 1323 در تهران به دنیا اومد. علت بازگشتش به ایران و دلیل فوت فرزندشون چی بود؟ او بازیگر و کارگردانه. عقیلی در خیابون شهباز در کوچه‌ای حوالی میدان کلانتری تهران به دنیا اومد. پدرش ملکدار بود و یه آدم بسیار ثروتمند. شغل اصلی پدرش گرمابه‌داری توی چندین نقطه شهر تهران بود. 3 بارم ازدواج کرد و مرتضی فرزند همسر آخرش بود. مرتضی عقیلی در رشته بازیگری و کارگردانی از دانشکده هنرهای دراماتیک فارغ التحصیل شد. فعالیت خودش رو با تئاتر و بعدش هم در تلویزیون شروع کرد. خودشون از یه اتفاقی که یه روز در آمریکا براشون رخ داد در مصاحبه با آقای جیرانی گفتن مدتی توی آمریکا غیر از کار تئاتر مجبور شدم کار امداد خودرو انجام بدم. یه روز به من دستور دادن که به یکی از خیابون‌های آمریکا برم، به منزل یه آقایی به نام پیتر. وقتی به اونجا رسیدم در خونه به یه حیاط 5-6 متری باز شد و یه آقایی اونجا گلف بازی می‌کرد. وقتی برگشت دیدم پیتر فالکه. جلو اومد و از من خواست پنچری ماشینش رو بگیرم. من ماشین رو به پارکینگ بزرگی بردم که 10-15 تا ماشین کلاسیک اونجا بود. او همراه هم اومد و گفت مواظب باش دست کثیفت به ماشین محبوبم نخوره. با دستکش و مواظبت زیاد مشغول به کار شدم و گفتم من فیلم معجزه سیب شما رو خیلی دوست داشتم. بازی شما تو این فیلم بسیار عالی بود. حقتون بود که بابتش اسکار بگیرید. اما فیلم آخرتون که در اون نقش پدر بزرگ داشتید فیلم خوبی نبود. اگه من جای شما بودم بازیش نمی کردم. اون ناراحت شد و گفت تو کی هستی که در مورد فیلم من نظر بدی؟ تو یه مکانیک هستی که اومدی پنچری ماشین منو بگیری؟ گفتم نه، منم در حرفه شما کار میکردم. او پرسید آیا آپاراتچی یا بلیت فروش یا راننده بودی؟ گفتم هیچ کدوم، بازیگر بودم. بالای 70 تا فیلم سینمایی بازی کردم که در 30 تاشون نقش اول بودم. همینطور میگفتم و او هم بیشتر تعجب میکرد. ادامه دادم 4 تا فیلم سینمایی ساختم. مثل تو که توی کشورت جایزه اسکار بردی، اسکار کشور خودم رو به نام جایزه سپاس بردم. ولی حالا مجبورم که چنین کاری بکنم. ناگهان گفت کنار برو و به ماشین من دست نزن. بعد یه خانمی رو صدا زد. من تصور کردم که ناراحت شده و میخواد به پلیس زنگ بزنه. اما به اون خانم گفت دوربین منو بیار تا با این مرد عکس بگیرم. بعد شروع کرد به تعریف کردن از من برای اون خانم. بعد به من گفت دیگه به خونش نرم. گفتم که کار بدی کردم؟ جواب داد نه، برای کار نیا. تو همکار و همسنف منی. من خجالت میکشم برام کار کنی. مرتضی عقیلی در دوران کودکیش اولین بار در ده پدریش در یکی از قسمت‌های کوهستانی البرز با حضور در تعزیه‌خوانی 2 طفلان مسلم بازیگری رو تجربه کرد. در کل بچه تنبل و خیلی شلوغ و شری بود. به همین خاطر مدام مدرسه‌اش رو تغییر میداد تا اینکه وارد دانشگاه شد. مرتضی عقیلی 2 بار ازدواج کرد. 3 تا فرزند پسر از همسر اولشون دارن و اسم پسراشون پیام، فرزاد و رضاست. به گفته ایشون در اون زمان به دلیل اینکه در فیلم‌های زیادی بازی می‌کردن نمیتونستن به همسر اولشون و فرزندانشون توجه کنن چون مشغله کاریشون بسیار زیاد بود. در نهایت همسر اولش درخواست طلاق داد. مدتی در شبکه‌های اجتماعی خبری با این عنوان پخش می‌شد: مرتضی عقیلی درگذشت، در حالی که او در قید حیات هست و پسر خودش رو از دست داد. پیام عقیلی که فقط 43 سال سن داشت در تاریخ 10 مرداد 1398 به صورت ناگهانی توی ایران بر اثر ایست قلبی فوت کرد. مراسمش در مسجد القدیر تهران با حضور هنرمندان و بازیگران برگزار شد. او ساکن ایران بود و مراسمش توسط پدر و 2 تا برادراش یعنی فرزاد و رضا برگزار شد. پیام عقیلی توی ایران علاقه بسیار زیادی به تئاتر و سینما داشت. گهگاهی در زمینه نمایش و تئاتر فعالیت‌هایی رو انجام میداد. پیام پسر 12 ساله‌ای به نام دیاکو داره.
مرتضی عقیلی حالا در 80 سالگی صدا و بیانی رسا داره و شرایط فیزیکی خودش رو برای بازیگری حفظ کرده. وقتی صحبت میکنه دلتنگی برای سینما و تئاتر در صدا و نگاهش مشهوده. سال 1341 سن و سالی نداشت که با حضور در نمایش‌های گروه تئاتر شاهین سرکیسیان شروع به فعالیت کرد. او که به واسطه بازی در سینمای پیش از انقلاب به شهرت رسید، سابقه بالایی در عرصه تئاتر داشت و به نوعی از بازیگران پرورش یافته مکتب تئاتر به حساب میاد. خودش در این باره گفته: من شاگرد شاهین سرکیسیان در تئاترم. او به ما یاد داد که صحنه تئاتر مقدسه و باید برای ورود به اون غسل کرد و تمیز بود. مرتضی عقیلی بعد از انقلاب 57 از ایران خارج و ساکن شهر لس آنجلس آمریکا شد. اما بعد از انقلاب شرایط برای فعالیت مرتضی عقیلی در تئاتر پارس سخت شد و به مرور از فعالیت کنار گذاشته شد. به او گفته شد ممنوع الچهره هست و این سرآغاز مهاجرت از ایران بود. ایشون گفتن صحبت‌هایی با من داشتند و گفتن ممنوع الچهره شدم. این باعث نگرانی و ترس خودم و خانوادم شد. در اون زمان با مشکلات بسیاری به همراه خانوادم اقدام به مهاجرت کردیم. 6 ماه در ترکیه بودیم و بعد از اونجا به اسپانیا سفر کردیم. مدتی در اسپانیا موندیم و بعدش هم به آمریکا مهاجرت کردیم. دشواری‌های یک مهاجرت و تجربه افسردگی. سختی‌های مهاجرت بسیار زیاده و مرتضی عقیلی به افسردگی دچار شد. ایشون گفتن در اونجا تلاش کردم تا کار تئاتر انجام بدم، اما تجربه هام موفقیت آمیز نبود. به لحاظ روحی افسرده شده بودم و مدام تو خونه بودم. بیشتر اوقات گریه می کردم. پدر و مادرم رو زمانی که در غربت بودم از دست دادم و به لحاظ روحی شرایط خوبی نداشتم. تنهایی تو خیابون قدم می زدم و برای پدر و مادرم اشک می ریختم. در مقطعی از زمان شبها تب و لرز داشتم و به مرور رنجور و رنگ پریده شدم. در مراجعه به پزشک به من گفته شد که مبتلا به سل شدم. همه اطرافیانم باید قرنطینه بشن. خیلی به لحاظ ذهنی درگیر شده بودم. به همین خاطر به فرهنگ لغات معین مراجعه کردم تا ببینم درباره بیماری سل چه چیزهایی نوشته. در اون فرهنگ لغات اومده بود که بیماری سل یعنی مرض دق و علائم اون رو هم نوشته بود. یه شب با خودم شروع کردم به فکر کردن و حرف زدن درباره اینکه چه کسی هستم و در غربت چی کار میکنم. کسی اینجا منو نمیشناسه و با من سلام و احوال پرسی نمیکنه. با خودم کنار اومدم و به سراغ کارهای دیگه رفتم. به عنوان راننده امداد خودرو مشغول به کار شدم و حدود 3 سال به این کار مشغول شدم. در هر تئاتری، چه توی آمریکا، چه توی اتریش، چه استرالیا یا کشورهای دیگه به صحنه رفتم، فقط به فکر ایران و به صحنه رفتن در ایران بودم. از سالهای قبل دوستانی بودن که برای من فیلم نامه یا نمایشنامه میفرستادن و میگفتن در حال رایزنی هستند تا بتونم به ایران برگردم و در کشور خودم به روی صحنه برم یا توی یه فیلمی بازی کنم. ولی همیشه جوابها منفی بود و اتفاقی نیفتاد. تنها اتفاقی که به سرانجام رسید دعوت آقای سنجابی برای ایفای نقش در نمایش ایشون بود. وقتی نمایشنامه رو برام ارسال کرد شروع به خوندنش کردم. همسرم میگفت چرا باز هم خودت رو درگیر یه ماجرایی میکنی که در نهایت به افسردگیت ختم میشه؟ اما پاسخ من این بود که به اون لحظه ای فکر کن که به ایران برمیگردم و روی صحنه تئاتر بازگشت مرتضی عقیلی به ایران. مرتضی عقیلی بعد از گذشته 43 سال ممنوع الکاری کار خودش رو روی صحنه تئاتر آغاز کرد. او با نمایش فلزات چکشخوار به کارگردانی آرش سنجابی و تهیه کنندگی پرویز پرستویی به صحنه بازگشت. بعد از بازبینی نمایش فلزات چکشخوار با بازی مرتضی عقیلی، شورای نظارت و ارزشیابی وقفه‌ای در صدور مجوز به وجود آورد. پرویز پرستویی هم از طریق برادرزاده خودش در جریان این مسئله قرار گرفت و از وزیر فرهنگ و ارشاد اسلامی وقت گرفت. با مرتضی عقیلی پیش وزیر رفت و ماجرا بالاخره حل و فصل شد. مرتضی عقیلی از اینکه برای مدتی به ایران بازگشته بود بسیار خوشحال بود. حالا ایشون متاسفانه ساعاتی پیش خواهرشون را از دست دادن و یک داغ سخت دیگر رو باید تحمل کنن. پدر، مادر، برادر، پسر
و اعضای دیگر خانوادهشون رو در سالهای قبل از دست دادن. به این هنرمند عزیز تسلیت عرض میکنم و براشون آرزوی صبر دارم. لطفاً شما عزیزان هم یک جمله در وصف مرتضی عقیلی عزیز بنویسید. اگه علاقه‌مند هستید بدونید که بعد از گذشت 10 ماه پرونده قتل داریوش مهرجویی و همسرشون به کجا رسیده، لطفاً روی این تصویر کلیک کنید. سپاسگزارم از لطف شما عزیزان به خاطر لایک این ویدیو. بدرود.